در قسمت بعدی ما از گزینه گل سیک داریم. گل سیک چطور عمل میکنه؟ شما در مثال دقت کنید. فرض میکنیم که ما یک فروشگاه داریم. در این فروشگاه فقط یک چیز میفروشیم، مثلا کامپیوتر یا موبایل یا یک چیزی کلان که در یک قیمت خلاصه در نظر میگیریم. یونیت سولد تعداد از جنس های را که ما در فروشگاه در یک ماه گذشته فروختیم 421 بوده. قیمتش چند بوده؟ 12. فرض کنیم $12 بوده قیمتش. توتالش رو اینجا ما جمع میکنیم به شکل مساوی یونیت سولد را ضرب قیمت میکنیم. مجموع پولی را که ما از فروش 423 یونیت یمی جنس خود به دست آوردیم با قیمت $12. در اینجا برای ما به دست میده $5076 بر ما به دست میده. در صورتی که ما خواسته باشیم که ماه بعدی خود را پیش بینی کنم، بگویم که ما میخوایم که اینمی قسمت 5000 نه، ماه بعدی میخوایم 10,000 یا 20,000 به دست بیارم. باید چه تعداد رو بفروشیم؟ در اون صورت ما راحت از این قسمت آمده میتونیم روی گل سیک کلیک میکنیم و سید سل را اینمی چی را میگیرم؟ توتال را میگیرم. تو والیو این میگم که فعلا 5076 هست، من میخوایم در ماه بعدی 20,000 باشه. بای چینجینگ سل تعداد فروشات را انتخاب میکنیم که بگیره. روی زی اینمی این با دقت انتخاب کرده و روی اوکی کلیک میکنیم. محاسبات شروع میشه، محاسبه میکنه برای ما. اوکی میکنیم، نتیجه را این نوشته میکنه. میگه که اگر ما میخوایم $20,000 برای ماه بعدی به دست بیارم، باید 1666 یونیت باید بفروشم با قیمت از این $12 تا 20,000 به دست بیارم. این حال ما اگر در فروشگاه باشیم یا هرچی باشیم میتونیم شروع کنیم به برنامه ریزی که اگر ما این 20,000 را میخوایم باید اینمی تعداد را باید به فروش برسانم با این قیمت. اینم از گزینه What if Analysis و گزینه Goal Seek.